روح در عوالم بالا در حال فرستادن انرژی هست، منتها انرژیش به نوعی فرستاده میشه که یا در گروه‌های روحی که در بالا قرار دارن آموزش‌هایی رو برای برگشت به زمین ببینن که بتونن تعالی پیدا بکنن. خب برای اون آموزش‌ها هم در حقیقت انرژی صرف میکنن، ولی انرژی که روح با قرار گرفتن در جسم در کره زمین میفرسته متفاوت هست و خب روح جنسیت نداره، روح سیاله، روح همه جا حضور داره و خب نمیتونه که با حضورش در همه جا کسب آگاهی بکنه. باید یک جنسیتی براش تعریف بشه، باید یک قید و بندی براش تعریف بشه که در قالب اون قید و بند بتونه تجربیات مورد نیازش رو تجربه بکنه. در نتیجه جسم رو انتخاب میکنه و هر چقدر که تجربه روحی بالاتری نیاز داشته باشه جسم‌های سخت‌تر و مکان‌های سخت‌تری رو انتخاب میکنه. و یا اگر روح‌ها در مراحل بالاتری قرار داشته باشن باز هم جاهایی رو انتخاب میکنن که سخت‌تر باشه، به خاطر اینکه از آتش برمیاد. بعضی از روح‌های جوان نمیتونن شرایط سخت رو تحمل بکنن. یعنی شما میفرمایید زندگی کردن رو کره زمینی که ما انسان‌ها براش نقشه کشیدیم و طرح کشورها رو قرار دادیم و در هر کشور قوانینی حاکم بر اون کشور هست، برای انتخاب روح مورد ایجاد میکنه. یعنی مثلا روحی که میاد یک کشوری مثلا فنلاند رو انتخاب میکنه، یک روحی در سوئیس به دنیا میاد، یک روحی در افغانستان به دنیا میاد، یک روحی در ایران یا چین، اونها درس‌هاشون متفاوت از لحاظ سختی موقعیت زمینی. روح‌هایی که کشورهایی رو که اولا که هیچ کشوری به نام خوب در دنیا وجود نداره. کشورها یا بد هستند یا بدتر هستند یا بدترین هستند. خب کشوری مثل فنلاند که شما فرمودید کشور بد هست، کشوری مثلا به عنوان مثال چین که فرمودید بدتر هست و خب کشوری که حالت که فرمودید بدترین هست. اینها بله دقیقاً میان با توجه به نیازهایی که دارن کشورها رو انتخاب میکنن، یعنی جسمشون رو از اون کشور انتخاب میکنن. به عنوان مثال روحایی که هنوز تجربه کافی برای مقابله با مشکلات رو ندارن کشورهایی به ظاهر بد رو انتخاب میکنن مثل فنلاند. اونها روحای بسیار جوان و خام و بی تجربه هستند. آخه یه جایی گفته شد که من این تضاد رو اینجا بگم که بعداً گاهی دوستان چون همه پست های ما رو میبینن میخوام خودم بهش آگاه بشم. جایی گفته شد که بعضی از روحایی که پیرن برای اینکه به آرامش برسن در کشورهای با دغدغه کمتر زندگی میکنن. خب یه کشوری مثل ایران دغدغه های خودش رو داره، یه کشوری مثل کره شمالی، چین، امریکا، آفریقا و هر کشوری دغدغه هاشون متفاوته. اینو من الان اینجا میخوام دقیق یا تشابهی وجود داره، میخوام درستش رو دریافت کنیم. شما میفرمایید روحایی که تجربیات کمتری دارن در فنلاند قرار میگیرن. در یه جای گفته شد روحایی هم که پیر میشن میخوام به آرامش برسن، البته که هر دو یکسان میتونه باشه از یه نگاه که بچه در زندگی زمینی بچه و پیر رو شبیه هم میدونن. بچه هم باید نگهداری بشه ازش، پیر هم باید نگهداری بشه. انگار جوانها وسط میانه ها توانایی انجام کارهای بزرگتر رو دارن تا بچه ها یا پیرها. این رو هم شما بفهمید آیا درسته پیرها هم در کشورهایی مثل فنلاند یا کشورهایی که به قول شما حالا بد هستن زندگی نسبت به بدترین ها بهتری دارن قرار میگیرن یا فقط جوانها اونجا هستن؟ اگر بگیم که روح نیاز به آرامش داره مطمئنا خب نمیتونه در قالب جسم قرار بگیره که در اون کشورش در اون محل جغرافیایی زندگی زمینیش خب تنش‌های زیادی وجود داره. بله این حرف از نوعی درست هست، به نوعی درست هست که روح‌های پیر هم میتونن در کشورهای مثل اون قرار بگیرن. منتها چیزی که متمایزشون میکنه مثلا یک روح جوانی که به عنوان مثال در کشور فنلاند قرار داره به واسطه اینکه نمیتونه با سختی مقابله بکنه و یک روح پیری که در کشور فنلاند قرار داره به عنوان مثال که حالا به واسطه آرامشش در اونجا قرار گرفته، چیزی که ازش متمایزشون میکنه رسالت هایی هست که اینها در حقیقت به روششون گذاشته شده، یعنی اون انتخاب ها و اون درس هایی که قرار دارن کشور خاص بگیرن.
روح جوان درس‌هایی رو دریافت می‌کنه در اون کشور که بتونه به مرحله بالاتر برسه. روح پیر درس‌هایی رو دریافت می‌کنه که بتونه در حقیقت پا به مرحله دیگری بذاره. یعنی روح جوانی که در کشور فنلاند قرار داره درسایی رو میگیره که در زندگی زمینی بعدیش به دردش بخوره. روح پیری که در کشور فنلاند قرار داره درسایی میگیره که به درد زندگی بعدی روحیش بخوره. حالا شما فرمودید، درست گفتید، بدتر یا خیلی بد کشورها از لحاظ قانونهای اون کشور بدترین هاش مشخص میشه یا نوع زندگی جغرافیایی؟ چون ما در زمین هر کشوری هر سیستمی قانونهای خودشون میذاره. روح برای عبور از این قانونها کشورهای سخت رو انتخاب میکنه. قوانین کشورها فقط بعد زمینی رو در نظر میگیرن، اون هم به واسطه اینکه همه کشورها به نوعی با هم دیگه در ارتباط هستند و این مرزبندی ها و شرایطی که وجود داره در حقیقت برای ناآگاه نگه داشتن انسان ها طراحی شده. در حقیقت هیچ مرزی وجود نداره، هیچ چیزی وجود نداره. اینها در حقیقت جهت اینکه بشر رو دور نگه داره وجود داره، حتی از زمان حقیقتی. ولی روح که انتخاب میکنه باید ببینیم رسالت روح چی هستش. رسالت دقیقا تعیین میکنه که کجا باشه، با چه شرایطی باشه. این مسئله‌ای هستش که هر فردی که در قالب جسم قرار میگیره، یعنی هر روحی که در قالب جسم قرار میگیره و اون فردی که یعنی اون جسمی که در روح هم میکنه باید بهش آگاهی پیدا بکنه و در جهت اون گوشا باشه. درست. آخه یه جایی توی یکی از هیپنوتیزما ما لول سختی رو پرسیدیم، گفتن که موقعیت جغرافیایی ایران نه در زمان الان، در گذشته تا الان، از هزاران سال در گذشته تا الان، موقعیت جغرافیایی ایران یکی از اون موقعیت‌های سختیه که روح باید ازش عبور کنه. بعد کشور هند و مصر رو عنوان کردن بعد از ایران جزو موقعیت‌های جغرافیایی سخت برای روح برای عبور. خب این بحث اصلا نمیخوام بحث به سیاست کشته بشه. خب این یک داستانی که به هزاران سال برمیگرده در ایران و حتی تمدن زمینی رو هم میگن از ایران آغاز شده. این چه لولی در ایران وجود داره که روح‌ها، چیزی که بیان شد، سخت در ایران عبور کردن از این موقعیت جغرافیایی در طی سالیان سال؟ روح‌هایی که ایران رو انتخاب میکنن به نظر میرسه که تمام روح‌ها در یک برهه‌ای از زمان یا یک برهه‌ای از زندگیشون از این سطح کشوری که فرمودید عبور کردند. حالا اینکه به فرض یک روح جوان که نمیتونه در حقیقت کشور ایران رو انتخاب بکنه، باز هم روح‌های وسطی کشور ایران رو انتخاب میکنن. یک چیزی وجود داره که برفرض اگه بخوایم روح رو با کشورها یک ارتباطی بینشون ایجاد بکنیم، به این صورت شاید بشه که روح‌های جوان میان کشورهای آسان‌تر رو انتخاب میکنن، بعد میان زمانی که وارد مرحله مثلا وسطی شدن کشورهای مثل ایران و هند و اینها رو انتخاب میکنن، بعد دوباره کشورهای مثل فنلاند رو انتخاب میکنن که به واسطه اون آرامشی که در حقیقت میخوان داشته باشن. به نظر میرسه که روح‌های وسطی کشورهای مثل ایران و هند و اینها رو انتخاب میکنن به دو دلیل. اولا اینکه اون شرایط و تجربه و اون قابلیت گذر ازش رو دارن، ثانیاً اینکه آماده میشن برای مرحله بعدی. درست. و البته اینکه تمدن هم فهمید که از کشور ایران آغاز شده کاملا حرف صحیحی هست و این حتی از بعد زمینیش، برای اینکه سوالات شما الان زمینی هستن، سوالات شما همش بعد زمین دارن برمیگردن، حتی در بعد زمینیش تمدن‌هایی که اصلا تمدن نبودن، یعنی کشورهایی که اصلا متمدن نبودن، از قبیل آمریکا که به دو دلیل متمدن شد. یکی اینکه سرخپوستا رو قتل عام کرد که تونست از تمدن و دانشونها استفاده بکنه، و یکی هم این که از تمدن کشورهای ایران، هند، مصر و چین استفاده کرد که خودش متمدن بکنه. بسیاری از چیزهای زمینی که اولش در ایران، چین، مصر و هند وجود داشتن، مثل
همین تمدن هایی که شما فرمودید. درسته، بسیار عالی. و در پایان شما مسیر انسان‌ها رو در زمین آیا قابل تغییر می‌بینید یا انسان‌ها دارن میرن به سمت نابودی خودشون؟ آیا جهشی در نقطه فکری آنها صورت میگیره که بخوان برگردن به اون بعد درست استفاده کردن، درست زیستن، که زمین رو نابود نکنن، جایگاهی که خودشون دارن در اون زیست میکنن؟ این امکان وجود داره تحولی در افکار آدم ها در سالیان آینده رخ بده؟ از اونجایی که روح‌ها برای رسیدن به اهداف بالاترشون و یکی شدن با خدا، یعنی برگشتن به اصل خودشون، نیاز به جسم دارن که میلیاردها یا چندین میلیارد و چندین بار بیان تجربه کنن و برن تا به اون مرحله آخر برسن. اگر زمینی وجود نداشته باشه که بتونن از دیدگاه زمینی، یعنی جسم بتونه در دیدگاه زمینیش دوام بیاره، که بتونه روحی رو در خودش داشته باشه، یا اصلا جسمی وجود داشته باشه که روح بخواد انتخابش بکنه، دچار تناقض میشه. یعنی باید در یک برهه‌ای این تفکر برای نگهداری کره زمین تغییر بکنه یا به وجود بیاد، ولی این که چه زمانی وجود میاد واقعا نامشخص هست. درست. یه سوالی که ممکنه ذهن خیلی ها رو درگیر کنه اینه که ما بارها میریم و این موضوعی که وجود داره، چون من بارها دیدم اونجا چون زمان وجود نداره در ابعاد بالاتر، ما از لحاظ زمانی اینجا میخوایم مورد قیاس قرار بدیم. خب از میلیاردها بار میریم و این هزاران بار، میلیاردها، حالا هر عددی که هست، اصلا نمیخوام عدد بگم، اینو ما نباید با زمان زمینی مورد قیاس قرار بدیم دیگه، چون بعد بالاتر زمان از نگاه ما وجود نداره. لا زمان و لا مکان هست روح. هرچند که باز میگیم که مثلا گروه‌های روحی در جای وجود دارن که دارن به هم دیگه کمک میکنن برای برگشت به زمین، ولی عملاً نمیتونیم بگیم کجاست، در نتیجه لامکانه، نمیتونیم بگیم چه زمانی، لازمانه. و اگر بخوایم این رو از بعد زمینی مقایسه کنیم، مثلا فرض فرمایید که یک جسمی میخواد بیاد 50 سال در کره زمین زندگی کنه، خب و مثلا دوباره برگرده از بین بره و دوباره بیاد روی جسم دیگری رو انتخاب کنه، شاید مثلا اگه بخوایم بگیم 1 میلیارد بار بخواد یه جسم بیاد 50 سال زندگی کنه، میشه 50 میلیارد سال و اصلا در مقیاس زمینی عدد نمیگنجه. در نتیجه بله، واقعا نمیشه مقیاس زمینی رو از لحاظ زمانی انجام داد. درسته. در پایان صحبتی برای ما به عنوان یک نصیحت و پیام پایانی که مطالب بسیار بسیار ارزشمندی رو بیان کردید و امیدوارم که عزیزان این مطالب رو با دقت گوش کنن و در پیرو پست‌های قبلی هم بوده ما گوش میکنیم. نیاز هست که پاسخ رو از خودمون دریافت کنیم. هیچ چیزی نیست که پاسخش خارج از ما باشه. ما به عنوان یک جسم که روح توسط روح انتخاب شدیم، همه پاسخ‌ها رو در خودمون داریم، به خاطر اینکه توسط اون لایتناهی، توسط خالق خود خلق شدیم و خیلی غیر منطقی که نمیشه گفت، خیلی عجیب هست که چطور هنوز انسان‌ها دارن دنبال پاسخ‌هاشون خارج از خودشون میگردن. یعنی همون شعر معروفی که ما همه چیز رو، حالا شعرش الان دقیقاً یه لحظه ذهنم نیامد، از خود به طلب هر آنچه در عالم هست. یعنی هر چیزی که تو عالم هست درون ما هست، از خودمون باید بطلبیم. این خودش جای فلسفه صحبت کردن زیادی داره. من اینجا به پایان میرسونم و بعد راجع به این موضوع هم میخوام که در آینده اگه فرصتی بشه لایو ببینیم که چطور به درون خودمون بریم و این اطلاعات رو دریافت کنیم. بسیار سپاسگزارم و با شما خداحافظی میکنم. مرسی از شما عزیزان. امیدوارم که درسی باشه برای رشد، آگاهی و تکاملمون.